بیننده های قدرتو و عزیز، در این درامه هزارگی مو یک نو قصه آورده. در این قصه یک نفر دنامی استاد خانلیه. استاد خانلی خرگاڑی داره. یک نفر فقیر اما بسیار امین، زحمتکش و هوشیار است. خانلی با وجود از اینکه سواد نداره و یک روز هم در مکتب نرفته، لکن باز هم یک نفر بسیار فهمیده، هوشیار و صاحب افکار سیاسی و شعور و آگاهی ملی است. فامیل خانلی مشتمل بر دو نفر، یک خودچی و دویم خاتونچی است. 12 سال شده که خانلی تویی کده، لکن تا هنوز در خانهشی اولاد نشده. البته خواهشی امی است که اگر اولاد شد نامشی امیدعلی بیله و او را در اسکول رایی کده با سواد جور کنه و نه فقط با سواد بلکه یک صاحب منصب خوب هم. دویم کرداری از مو شیرین آقای است. شیرین آقای سیاسری استاد خانلیه، یک زن مهربان، شفیق، شریف، پاک دامن است. یک از بدبختی های از این سیاست ای است که ناجوری نفس تنگی داره و غدری پول و کمایی استاد خانلی در ناجوری از این خرج میشه. الله اکبر، الله اکبر، الله اکبر. او چیز کده جان جوره شاو دوایی خو خوردی؟ اره جورم، دوایی خو هم خوردم. تو قدر اندیش نکو، ای خاک دمینه مریضی نمیتره. از دوا خوردو هم نموشه. چند دفعه تو رو گفتم که زیاد شور نخور، لکن تو از گفتو نموشی. او کی است از این خانه؟ کی ماید از این خانه که تو ای کار منی؟ تمامی روز از خانه جارو کدو و ظرف ششتو میزنی خود از زلانی، باز طبیعت تو ناساز میشه، وضعیت تو خراب میشه. اره به صفایی هم موشه. آدم اگر از پای دیس خوام بومنه بازم چتلی نکنه. صفایی قدر خوبه. مرا بیزارم زو صفایی. صفایی از جان تو کده زیاد نیه و شیرین. یک کمک آرام کو، زیاد شور نخور. بله اجل چیه تباره. اگر خدا پای دیس و جمع کرد خانه قصاف خوب باشه. روز فاتحه کدام روزی آغونش نه، مردم بگازدی سی چتلی همیتر مریض بود. او شیرین تو را دا گوری آته تو اگه میتر تو را بگی خدا نکنه، خدا در سر ایچ مسلمان او روزه نیره. خانلی تو را چند دفعه گفتم قد از من امکلا زندگی خطبه نکو، بلده خواگو دنا پیدا کو. تعالی هم جوان بچه ای میراس منده مریضی از مرا توخ. چند سال شده توی مرا، کلا خدا کو اولادم نصیب نکنه. قد از ما زندگی خطبه نکو، ما بد نصیبم. نستی از این که خدا مرا جمع کنه قدر خوبه.
هیچ دیوم نیه جور تیاری قدر تورای دل شکستگی نگی او خیره که خدا مور اولاد نداده ناامید نشو قار خدا بالمایا ناامید نشو و شیرین ناامیدی گناهه ناامیدی خیلی گیتا گناهه خیلی گیتا گناه اوستا خانلی در زندگی چندان شادی دم خوره ندیده. امو روز که چیم خوره در ازی دنیا واز کد آبیشی فوت کد. دا عمری 10 سالگی بود که آتیشی هم از بین رفت. یتیم شد، هیچ کس را نداشت. در سینی کم زحمت کشیده آخر سری پای خو استاد شد. کتا شده توی کد و فکر کد که هرچند روزی بدبختی بود حالی دیگه شاید خلاص شونه و ازی بعد روزشی خوش تیر شونه. امید بایا بهار بایا اما ازو بعد هم چندان تبدیلی در زندگی ازو نماد. معلوم میشه که آتیش هرچند خاشا کده بود کلشی درای ازی هم ده. خانلی قد زحمت پیدا شده اما گاهی هم از دربار خدا ناامید نشده. همیشه بعد از نان و نماز شکر خدا را میکشه. اینمی صبر و حوصله از این نفر بود که بعد از 15 سال شیرین آقای د امید خدا باردار شد. سلام علیکم. و علیکم سلام سرور لاله. خانلی لاله خیر است؟ بیکر در اسپیتال چی کردید؟ ری در خانه بخی وضعیت چی خراب بود امزو خاطر در اسپیتال آوردم. خو دکتر چیز مو گفت؟ دکتر مو گفت بدون آپریشن دیگه چاره نداره. خو خیره جای ورختایی نیه. خدا مهربانه. خدا مهربان. او سرور لاله یا چیکای قصد دیر کده دا دل از ما 1000 رقم تورا مایا ام سیاسر ما جور باشه. چیکای قصد ورختایی نی؟ خیر است نه؟ دکتر مو گفت چیز مو گفت؟ دکتر مو گفت که ممکن داره دنزی در دزا آبه نلغه شاید زندگی خواست دست بیده. چرا که خود هم مرزی داره هیچ کار نمیشه. دان خواست خیر باز کن. خدا و قسم نامهربان نیه. خیر نه انشالله. صبر کو صبر. او سرور لاله چطور صبر کنم بغیر شیرین ما کیر درم در زی دنیا هیچ کسم ندارم. ما همینجی بچه بیران خوب همینجا هستم پرسان که چابک پس ماییم. خوب خیلی خوب دعا کنی برای از ما. دعا کنی سرور لاله. سلام علیکم دکتر صاحب. و علیک سلام. باین بشین. دکتر صاحب چیز خبره؟ مبارک باشه آتی بچه شدین. خدایا شکر. دکتر صاحب شیرین؟ همشرم خوبه. دکتر راضی هم گفت که اول همشرم رو بیخی ورخطاک بود لکن از فضل خدا و از مهنت دکترایمو نلغا و مادر اردویشی سلامته. تشکر زیاد. بسیار مهربانی دکتر صاحب. خدا زوستون تو رو عمر بگیه. حاجتی تشکر گفتویش نیه. این خوب فرض از ما بود. خدا شکر که نلغا و مادرشی اردو سلامته. لکن یک ریزه خبری ناخوشم است. خدایا خیر. اینمی اول و آخری اولاد چمه. دیگه همشیره شاید باردار نشنه. ای اولاد خود زیاد توجه بدین.
چیز خیلی او تو هم امروز هم نور صحیح خبر کردی چی که نام ده؟ اره ما هر نفر د دان خانه چی رفته اور خبر کدم نام فهمون چی که نام ده میشی لاله میشی او خانلی لالای خوبی؟ شکر فضل خدا چطور بیکای جان چی جوره؟ شکر جوره والا سرور لاله ما کو کول اغیلا کوی کداتم یا چی که نام ده چیکار تو خبر نده روی در روی خانه ټیکدار جمعه من بگا باچشته؟ چیکار تو خبر نده روی در روی خانه ټیکدار جمعه من بگا باچشته؟ خو البته تمام همونجی رفته. والا سرور لاله ما کو خبر ندارم مور ټیکدار صاحب کویم نکده اره او از تا یک نفر پولدار کجا غریبار کوی نه؟ والا سرور لاله ما دا بچه زو بخیلی من نمایا اگر ما خبر می داشتم که او این بیگا